بعضی تصمیمات در زندگی هست که انسان به تنهایی را گرفته نمیتونه، حتما به کمک دوستایش ضرورت داره. پس عزیزای دل بیاین تا آخر از این ولاگ همراه ما باشین و مشوره های نیکتانه به ما بدین که ما باید چی تصمیم بگیرم. بخیر و خسته نباشین عزیزای دل. خوش آمدین به یکی از ولاگ های دیگه ما، به خانه و زندگی ما خوش آمدین. زیادتر پرحرفی نمی کنم، قسمی که در شروع ولاگ برتان گفتم. امروز میخوایم همراه شما عزیزا درباره بعضی تصمیمایی که میخوایم بگیریم میخوایم همراه شما عزیزا شریک بسازیم. شما هم از فامیل ما هستین. ما و بسیط جان چند روز است که درباره بعضی چیزا گپ میزنیم اما نمیتونیم به هیچ نتیجه نمیرسیم. نمیفهم چرا. اردی ما بحث میکنیم، گپ میزنیم، و دلایل خودم میگم، من دلایل خودم میگم، اما به هیچ یک نتیجه نمیرسیم که چی باید کنیم. از او خاطر امروز خواستیم که بیاییم همراه شما عزیزا، شما همچنان عضو فامیل ما هستین، همراه شما عزیزا درد دل کنیم، همراه شما شریک بسازیم، ببینیم که شما عزیزا بر ما چی مشوره میتین. انشالله تا آخر ولاگ بیننده ما باشین، ما را ببینین که بخوایم درباره چی گپ بزنیم و حتما نظریات نیکتان در کامنت ها بر ما نوشته کنین و ممنون یک دنیا از همتان که همراه ما هستین و ما را حمایت میکنین. خب عزیزای دل، ما اول باید یگان چیز آماده کنم برای چاشت، چون نزدیکای چاشت است و کم کم و مرجانم بخیر می آید و امروز تصمیم گرفتیم که بخیر یک شوربای مزه‌دار اما تند و تیز و مزه‌دار آماده بسازم برشان، بر چاشت که نوش جان کنن، به خاطر که من یک شب پیش نان پخته کرده بودم و وقتی که نان افغانی باشه دیگه باید امروز یک شوربای افغانی هم باشه. از او خاطر امروز میخوایم که یک شوربای افغانی آماده بسازم. پس شما عزیزا بیننده ما باشین تا آخر ولاگ. فعلا که بسیط جانم خانه نیست و هم خانه بیایه، باز دیگه میشینیم و در این باره گپ میزنیم و بر شما عزیزا میگیم که ما چی تصمیم گرفتیم و چی گپ هست که ما نمیتونیم به نتیجه برسیم. پس حتما بیننده ولاگ ما باشین. خب عزیزا دیگه ما پخته شد، دیگه منتظر هستیم که بسیط جان و همر جان بیاین با هم یک جا نان بخوریم، نان روشن کنیم. دیگه ازی براتون بگویم که تصمیمایی که ما و بسیط جان گرفتیم که فعلا در حد یک نظر است، یعنی 100% هم نشده که 100% تصمیم گرفته باشیم، فقط در حد یک نظر است. میخوایم که از این شهر کوچ کنیم، بریم ببینیم که کجا میشه. البته این نظر بسیط جان داد بخاطر که یکم شرایط دشوار شده به ما، مخصوصا به کسایی که مهاجر است در این شهر هستیم. یک ذره مشکل شده، زندگی کردن یک ذره مشکل شده، کار پیدا کردن مشکل شده. از همه مهمتری که اینجا ما مهاجر هستیم اما هیچ یک از اینا چیز از مهاجر بودن و چیز از یونیتسیار و چیز از سازمان ملل نمیفهمن. از او خاطر دیگه بسیط جان تصمیم گرفتم، میگه که باید از اینجا کوچ کنیم، بریم ببینیم طرف های دهلی میشه یا یگان شهرهای بزرگ دیگه مثل بنگلور و یگان شهرهای دیگه. اما ما نمیخوایم بریم، دلم نمیشه برم از اینجا، هرچند که اینجا یک شهر بسیار خرد است. کسایی که در شهرهای بزرگ زندگی کردن اینجا اصلا زندگی کردن نمیتونن، اما ما اینجا را بسیار دوست دارم، نمیخوایم از اینجا برم. میفهم که مشکلات زیاد است، انشالله همین مشکلات تیر میشه، حل میشه. اما فعلا که در همین تصمیمات هستیم، ما هم بسیط جانم هر دوی ما، اما هیچ به یک تصمیم نهایی نمیرسیم، به نتیجه نمیرسیم. از او خاطر عزیزا خواستیم که بیاییم این موضوع را برای شما عزیزام شریک بسازیم و کسایی که در شهرهای بزرگ زندگی میکنن و ولاگای ما رو میبینن و ما رو تحقیق میکنین، حتما برام در کامنت ها بگوین نظریاتتان در جایی که زندگی میکنین، مخصوصا کسایی که در دهلی هستن و اونجا زندگی میکنن، شرایط اونجا چه رقم است برای مهاجرین، کسایی که اونجا زندگی میکنن. دیگه منتظر هستم که بسیط جان بیایه بخیر، با هم نان یک جا نوش جان کنیم. بعد از او در ادامه ولاگ حتما همراه ما باشین، ببینین که بسیط جان چی گفتنی داره برای شما و او چی نظر داره، چی میگه چی نمیگه. پس حتما تا آخر ولاگ همراه ما همراه باشین.
یا از عمر شوخکیم. Thank you. السلام علیکم مامی جون. Come. Oh my son. My son. این مادر توردی؟ What is this? گس نیست. ایده چی کنم؟ ایتین کنم. تو نمیخوری؟ No, not dirty. چی میکنین شما؟ این محبت خواهر برادر است ها؟ نه دیگه نه عمر جان عمر جان عمر جان چی میکنی کده؟ ماوس جور کردی شه. چرا تو کدی سستره؟ عمر جان دیگه که بیایه باز شروع میکنه بازار دادن آرشیدا. نانم آماده شد. این از شربای ما که پخته شد و این هم یک سلاطه وطنی. بریم دیگه ایره با هم یک جای نوش جان کنیم. جای کسایی که شربا خوش دارن خالی. سلام مجدد خدمت همه دوستا و عزیزایی که ما را بیننده هستین. خوش آمدی. زنده باش من تشکر. چطور بود شربا؟ خودتان خوش آمدی. مزه داد یا نه؟ واقعیت یک شروع بسیار مزه‌دار. بسیار وقت دیر بود نه؟ تقریبا 3-4 ماه شده بود. والا یادم نیست دیگه اما بسیار دیر بعد. دیر بعد هم شروع هم که بخوری و خصوص شروع که در چاشت بخوری دیگه. بسیار مردم عام که میچسبه دیگه. خوب است که مزه داده باشه. بسیار مزه‌دار بود دوستای عزیز. جایتان خالی، یک کمک تند و یک کمک تند و تیز. چر بود، تلخ و تند. شروع دیگه تو باید باشه نه؟ واقعا مزه‌دار بود. خب بسیج جان من امروز دوستا شریک ساختم موضوع را گفتم یک موضوع هست که ما بسیج جان نمیتونیم به نتیجه برسیم. بله. چند روز از دربارش گپ میزنیم و هیچ نمیتونیم به نتیجه برسیم. از او خاطر خواستیم که بیایم امروز دوستا شریک بسازیم. اینال خودت چی گفتنی داری؟ خب دوستای عزیز همون قسم که مریم جان هم بر شما موضوعی که در ذهن ما گشته و دیر زمانی است که سرش فکر میکنیم قرار است که از اینجا نقل مکان بکنیم و بریم به جای دیگه البته بنابر دلایلی که وجود داره ولی یک مسئله است که تا هنوز به نتیجه نهایی نرسیدیم. مریم جان میگه که من دوست ندارم از اینجا جای دیگر برم اما از اینکه من مشکلات دارم فرضاً یکی از مواردی که من شخصاً بر خودم مشکل دارم وی است که در این ایالت فرصت کار نیست برای خارجی یعنی خارجی را فرصت برای کار حتی برای یک کار عادی هم نمیتن ولی اینمی مشکل در دلی نیستن یا یک شهر کلان دیگه در هند نیستن. به نظر من یکی از دلیلش همی هست که اینجا دوستای عزیز زبان از اینا فرق میکنن. اینا به زبان کانادا صحبت میکنن. کسایی که نمیفهمین شما برین شاید که فیلمای ساوت ایندیا رو دیده باشین یا فیلمای جنوب هند دیده باشین. جنوب هند به زبان خودشون میتونین در یوتیوب یا در گوگل سرچ کنین پیدا کنین زبانشان ببینین اقدر این زبانشان سخت است. ما اینا 5-6 سال اینجا هستیم باور کنین یک کلمه شو یاد نگرفتیم بخاطر که نمیتونیم تلفظ کرده زبانمون نمیگرده و مردم محلی که امی زبان صحبت میکنن بسیار تعداد کمشان یا باشه این دیگه بزنن یا انگلیسی بفهمن یا گپ بزنن و در اینجا از امی خاطر کار نیست به خارجی وقتی که در هر جای میری میگه تو باید زبان بلد باشی زبان که بلد نباشی دیگه خب بیاز تو رو به کار نمیگیرن. یگانه مشکل اصلی اینجا از ما امی زبان است که ما اصلا نمیفهمیم زبان فقط اینا ما همه قدر شده که اگر اینا بین خود گپ بزنن ما میفهمیم یک تا حد را میفهمیم از اون گپایشون که اینا چی میگن اما خود ما نتونستیم. دوستا یکی موضوع فرصت شغلی هست که ما را مصمم بری ساخته که در آینده های نچندان دور یا هم ممکن یک وقت مناسب از اینجا سفر کنیم و بریم به یک شهر دیگری که ممکن دهلی باشه یا یکی از شهرهای بزرگی که در اونجا معمولاً افغانا هست و همزمان هم فرصت های کاری وجود داره و در ضمنش
امی موضوع دومی که در اینجا اتفاق افتاده ای است که پلیس با یا کمیشنری پلیس با موضوع ریفیوجی یا مهاجرت هیچ چندان آشنایی نداره. یعنی کارت سازمان ملل یا ریفیوجی شدن شخص در اینجا برشان چندان مدار اعتبار نیست. حتی در بسیار موارد نمیفهمند و در بسیار موارد اینا هفته ها مثلا برای یک موضوع شما رو منتظر میماند تا یکی از شهرهای دیگه مثل دهلی، مثل حیدرآباد یا هم بنگلور یا مثلا ممبئی و جایا معلومات میگیرن، تماس میگیرن و یا هم از طریق ایمیل اما به صورت رسمی بر از نام موضوع را اطلاع میتن. بعد مطمئن میشن که بله در این شهر هم ریفوجی یا مهاجر وجود داره. یکی موضوع امی بود مریم جان که ما شما در موردش زیاد تبصره کردیم که یعنی دلایلی که ما امی تصمیم را گرفتیم و امیدوارم که به نتیجه برسیم و یا هم که اگر نمیرسیم اینا سایکو بسی جان دلیل ما که هست ما چرا نمیخوایم از اینجا برم. اولین دلیل هی است که مثلا امی رفتن از اینجا تا یک جای دیگه، ما دوستای عزیز یک تقریبا چند ماه در دهلی هم زندگی کردیم، دیدیم زندگی اونجا هم دیدیم، یعنی نظر به دیگه ایالت ها اینجا یک کم خوبتر از ارزانی هست، زیاد قیمتی نیست. همین قسم است. یعنی مثلا ما در دهلی زندگی کردیم، چند وقتی بودیم دیدیم امی خانه را که ما فعلا در اینجا زندگی میکنیم، امی خانه شاید در دهلی کرایش از 10,000 الی 20,000 یا 15,000 قدر شاید کرایش باشه نه، اما اینجا ما زیر 10,000 کرایه خانه داریم و قدر مصرف ها بالا نیست نسبت به دهلی، نسبت به بنگلور، نسبت به شهرهای بزرگ. یگانه دلیل ما همین هست. باید با فعلا در وضعیت هستیم که باید اقتصاد خودم در نظر بگیریم. و دلیل جان دیگه فکر کنم ما گپای انتقال بتون به دوستا که دو تا دلیل داره. یکی میگه ما دیگه عادت کردیم. نه دلیل دوم باش من میگم. دلیل دوم است خب عادتش هم خیر، آدم هر جایی که بره عادت میکنه. امروز کلی کم کم آدم آشنا میشه، بلد میشه، عادت میکنی. فقط یک مدت ضرورت داره سخت باشه. و یک دلیلش امی بود و دلیل دومش که من دلم نمیشه از اینجا برم دوستای عزیز هی است که یعنی از لحاظ اقتصادی بازم گپ سر امی موضوع اقتصادی هست. دومیش هم هی است که اگر ما مثلا جای بریم اینجا ما باید خانه را تمام وسایل خانه که داریم ما از الف تا یا تمامش ما باید بفروشیم، تمامش بفروشیم و در اینجا متاسفانه که هیچ کس چیز دستی دو را نمیخرن. بسیار وام اگر چیزی دستی دو بخرن چیزی دستی دوی که به درد بخور باشه و نو باشه، جدید باشه، نسبتاً کم استفاده شده. بله اونو ما باید تمام از اینا را بفروشیم و وقتی که جای دیگه میریم باید دیگه دوباره از سر تمام وسایل خانه بگیریم و خانه جور کنیم و همین قسم و این یک ذره به نظر من سخت تمام میشه و از نظر اقتصادی هم مقدر به نظرم که زیاد مصرف کار داره. مثلا تا اینا فروخته اصلا که فروخته نمیشه، اگر فروخته هم شاید با قیمت مناسب فروخته نمیشه و دوم از این که و هر جای دیگه که بریم ما نمیتونیم که دوباره می وسایل بخریم و پیدا کنیم و بگیریم و استفاده کنیم. مریم جان خب صحیح بحث اقتصادی گپ مهم است، مثلا موضوع بلد بودن بحث مهم است، موضوع نرخ کرایه و این موضوعات هم مهم است، اما وقتی این چیزها رو در نظر بگیری اما کمترین هزینه ها رو باید از کجا کرد، اینی مهم است نه؟ وقتی که مثلا یک فرصت کار باید نباشه اینمی از اینی کم هم از کجا شما باید چگونه مثلا تو بیایی در همین از اینای کم هم مدیریت بکنی. از این بابت که آدم در یک شهر دیگه باشه میتونه که کار کنه و همین درآمد داشته خیالت آرام است. حتی اگر کمی پسمان هم میشی یا اگر پسنداز هم نمی داشته باشی بازم ذهنت آرام است. میگم چیزی که میایره پس کتش اجست میکنم خدا اونه
میشه که خب به هر حالش مدیریت کنه آدم. ما دوستای عزیز، شما هایی که کسایی که در دهلی هستین، مخصوصا در دهلی یا ایالتای بزرگ دیگه هستین و ما را میبینین، حتما در کامنت ها از بر ما وضعیت جاری در اونجا ما را اطلاع بدین که چی رقم است، چطور از است، قیمت خانه، نرخ و نوا، نوام، بله وضعیت آب و حتما بر ما هوایی. بگوین که ما بتانیم یک تصمیم صحیح بگیریم، ببینیم که میتونیم اینجا باشیم یا باید از اینجا بریم به جای دیگه. بعد از 6 سال باید خدافزی کنم از اینجا. خیر و گپ نیست، آدم میتونه خود عادت میکنه میری، اما یگان ذره مشکل ها هست. آدم که مهاجر شد اینمیز دیگه، از یک جای به دیگه جای، از یک جای به دیگه جای، تا که معلوم شود سرنوشت چی میشه. توکل همین ما و شما به خدا. دوستای عزیز، وقت برنامه ما پوره شده. محدودیت ها و مشکلات ها بود. ما دوستا همراه مریم جان صحبت کردیم، ببینیم کم کم تصمیم های خود بگیریم و به کجا میرسه. با کمک شما دوستای عزیز که حتما بر ما بگوین چی خواهد شد، که چی میشه سرنوشت. خب خیر باشه. هدف ای بود دوستای عزیز که زیاد پرحرفی هم نشه، که همین موضوع را ما برش یک برنامه بسازیم و نظر دوستایی که در شهرهای بزرگ هستند و تجاربی که اونا دارن را از این طریق شریک بسازن بر ما، که ما بتانیم به یک تصمیم خوبتر برسیم. ممکن هم دوستان نظر بدن که نه در جایی که هستین باشین بهتر است. ممکن هم دوستا بگن نه فعلا شرایط تغییر کرده، شما میتونین در شهرهای بزرگ بیاین، اینی سهولت ها هست، اینی خوبی ها هست. منتظر نظریاتتان هستیم دوستای عزیز، حتما بر ما نظریاتتان شریک بسازین. دیگه خداحافظی کنیم بس جون، زیاد پرحرفی نشه و دوستا خسته نشن. تا برنامه بعد، خداحافظ.